داستان ذوالقرنین یک داستان خیلی عجیب، رازآلود، آخرالزمانی. این بحث یأجوج و مأجوج بحثی که امروزه در فیلم‌های آخرالزمانی، حتی هالیوود یه فیلمی الان داره می‌سازه که فکر کنم اسمش از یاگوگ ماگوگ، در حقیقت همین یأجوج و مأجوج. این بحث آخرالزمانی بحثای بسیار مهمه که همه بهش به نوعی دارن میپردازن و ما در قرآن نمادش رو تقریبا در داستان رازآلود ذوالقرنین داریم. یکی دو تا مطلب است گرچه در قرآن نیامده ولی برای ما به نوبه خودش مهمه. یکی این که ذوالقرنین کیه، من اینو زودتر بگم برای اینکه وقتی داستان رو خواستید گوش کنید با این نگاه گوش کنید. ذوالقرنین کیست؟ ذوالقرنین معنیش یعنی دو شاخ. همین حالتی که رو کلاه خودا هست که در حقیقت دو تا حالت پر وجود داره برای اینکه مثل این تصویری که پشت سر، بله، دو تا شاخ یا مثلا دو تا پر اینا میذارن برای اینکه نشان عظمت و قدرت باشه. این علامت ذوالقرنینه برای اینکه ایشان در شرق و غرب عالم رو به خودش اختصاص داده و مالکیتش رو پهن کرده که ما انشالله در آخرالزمان همین اتفاق خواهد افتاد. لزومی نداره ما پیغمبر داشته باشیم، ایشون پیغمبر نبوده است، تصریح شده در روایات. با اینکه اگه روایات نبود واقعا ما رو قرآن فکر میکردیم ایشون پیغمبرن. دارد قلنا یا ذوالقرنین، ما به ذوالقرنین گفتیم چیکار بکنن، ولی ایشون پیغمبر نیست، یک پادشاه عدل گستر بزرگواره که در شرق و غرب عالم سفر میکنه. ذوالقرنین بعضی وقتا معروف ایشان به سکندر، حتی این سد به سد سکندر معروفه، اما این حرف اشتباهه به دلیلی که سکندر پادشاهی بسیار سفاک بوده آنچه که در تاریخ اومده، ولی ایشان پادشاهی بوده که بسیار عدل و داد و عدل گستر و مردم نواز و موحد و آنچه که علامه طباطبایی میپسندند و حالا شواهد و نشاناش هم میگم همون کوروش کبیر خودمونه. ذوالقرنین همون کوروش کبیره. ما میتوانیم افتخار بکنیم به این که در قوم فارس یک پادشاه بزرگ وجود داشته که عدل گستر بوده و انسان موحدی بوده و همه عالم رو تحت سیطره و قدرت خودش گرفته. این کسایی که میرن خلاصه پیش کوروش و یه سری فکر میکنن باید بیدینی بکنن، حواسشون باشه یه چیزی شبیه به پیغمبر مواجهیم ما در قرآن که به نام کوروش کبیر. که چرا ما میگیم کوروش کبیر؟ شروع که کردم قصه رو عرض میکنم. این یه نکته دوم اینه که این سد کجاست؟ این سد کجا هست؟ این سد کجا هستش در قرآن نیامده طبیعتا، اما اون منطقه میدونی که من بهش میگم منطقه باب. ما یه روایتی داریم در بهار هست، یه ابن رزین القاضی میاد خدمت خلاصه امام صادق علیه السلام، میگه امام صادق تا حالا من ندیده بودن. حضرت میگن که اهل سدی، طرف میگه اهل بابم. حضرت میگه خب اهل سدی دیگه. ببینید این یکی از نشانه هایی است که احتمال زیاد این سد همون سدیه که در حقیقت ذوالقرنینه و جز شواهد آخرالزمانه که حالا خورد عرض خواهم کرد.